سلام بچه ها، خوبین؟ خوشین؟ سلامتین؟ امیدوارم حال دلتون همیشه خوب باشه. امروز اومدم با آموزش خوشمزه ترین و راحت ترین غذای گیلانی باقالی خورش. برای درست کردنش نیاز داریم به باقالی کشاورزی، شوید، تخم مرغ، سیر، روغن و یه ظرف که من از ظرف گمج خوشگلم استفاده میکنم. شما از هر ظرفی که دوست دارید میتونید استفاده کنید. گمج رو روی گاز میذاریم، رو شعله خیلی ملایم. داغ که شد روغن رو بهش اضافه میکنیم. روغن که داغ شد یک مقدار سیر بهش اضافه میکنیم و سرخش میکنیم. یکم که تفت دادیم بهش شوید رو اضافه میکنیم و نمک و فلفل و زردچوبه. خوب که تفت دادیم به اندازه یک بند انگشت بیشتر از باقالی داخلش آب میریزیم. میذارین قشنگ جوش بیاد، باقالیا بپزه. بعد اینکه پخت میتونید تخم مرغ رو داخلش بشکنید یا جدا کلا سرخ کنید و داخلش بعد بریزید. اینم باقالی خورشتمون در حال جوش اومدن. روی خورش کف جمع شده ایرادی نداره، اونو سعی کنید خیلی با آرامش از روی خورش جمعش کنید. بچه‌ها باقالی خورش به دلیل فیبر و پروتئین زیادی که داره بعد خوردنش تو مدت زمان طولانی آدم سیر نگه می‌داره، پس میتونه گزینه مناسبی برای نهار و شام باشه. باقالیا که پختش من تخم مرغ دیگه داخلش میریزم، شما میتونید جدا سرخش کنید و بعد بهش اضافه کنید. شعله‌اش رو کم میکنم که قشنگ بپزه. اینم از باقالی خورشتمون که آماده است. هر چقدر از عطر و بوش براتون بگم کم گفتم، واقعا عالیه. اینم از آموزش باقالی خورشت خیلی راحت و خوشمزه. امیدوارم که از این آموزش لذتشو برده باشید. اگه دوست داشتید ما رو به دوستاتون معرفی کنید. لایک، کامنت، سابسکرایب یادتون نره. تا آموزش های بعد، خدا نگهدار.